خب واسه همینم ربطی به ازدواج با عشق یا ازدواج سنتی نداره. آره درست میگی. اما اگه تقدیر رو میتونه چیزی تغییر بده پس اون دعاست. واسه همین بهتره تو اینجور مسائل رضایت پدر مادر و دعاشون شامل حال بچه ها باشه. مامانی این چه حرفی آخه؟ پدر و مادر که همیشه برای بچه هاشون دعا میکنن. آره، اما برای قبول شدن دعا به اطاعت هم نیازه. خداوند تقدیر کسی که قراره بهش عطا کنه رو عوض میکنه. این به کسی که قراره بهش عطا بشه ربط داره که توی دلش چیه و آیا